نشست خبری فرانک والتر شتاینمایر وزیر خارجه آلمان، ژان مارک رو وزیر خارجه فرانسه و احتمالاً ریاض حجاب هماهنگ کننده مخالفان سوریه در مذاکرات ژنو رو از اطراف برلین به طور زنده براتون گزارش میکنم. همونطور که در بخش‌های قبلی به سمع و نظرتون رسید، حلب در حالی که طی روزهای اخیر شدیدترین خشونت‌ها را شاهد بوده، گفتگوها در زمینه از سرگیری آتش‌بس در سوریه همچنان در جریانه. بخشی از سخنان وزیر خارجه آلمان رو براتون گزارش میکنم. آقای شتاینمایر از تلاش همتای فرانسوی خودش برای رسیدن به توافقی در زمینه این آتش‌بس سخن میگه. او عنوان میکنه که با همکاری ژان مارک رو وزیر خارجه فرانسه در تلاش آنچه در سوریه اتفاق میفته رو محکوم میکنه و بر ضرورت همکاری مشترک با شرکای اروپایی در زمینه پایان دادن به خشونت‌ها در سوریه تأکید میکنه. بر همکاری که بین اروپا و آمریکا در جریان هست در طول مذاکراتی که طی روزهای گذشته شروع شده و همچنان ادامه داره. مذاکراتی که هدفش دستیابی به توافقی در زمینه برقراری آتش‌بس در حلب هست. اونچه که مشخص هست به طور مشخص اون چیزی که واضحه اینه که هیچ راه نظامی، هیچ گزینه نظامی نمیشه تصور کرد برای آینده در واقع حلب و باید بر مذاکرات و شیوهی دیپلماتیک حساب کرد. از تلاش او عنوان میکنه، وزیر خارجه آلمان عنوان میکنه که در گفتگو با ریاض حجاب هماهنگ کننده مخالفان سوریه تلاش خواهند کرد تا به توافقی مناسب در دست یابند. اشاره میکنه به مذاکرات فوریه مونیخ و تریبون رو به همتای فرانسویش ژان مارک رو وزیر خارجه فرانسه میسپاره و وزیر خارجه فرانسه عنوان میکنه که از همکاری مشترک در دو کشور آلمان و فرانسه در این زمینه سخن میگه. Et je salue l'initiative de Frank-Walter Steinmeier de réunir ici, d'organiser ici une réunion au niveau E. آقای ارو از همتای آلمانی خودش تشکر میکنه و où le régime de Damas porte l'entière responsabilité de ce qui se passe, c'est-à-dire la mise en cause du cessez-le-feu. Qui va jusqu'à عنوان میکنه که حکومت سوریه باید مسئولیت اون چه که در حلب اتفاق افتاده رو بر عهده بگیره. Dénoncer avec la plus grande force ce qui se passe et qui met en péril le processus de paix. C'est la raison pour laquelle nous allons en parler avec le négociateur عنوان میکنه که به اتفاق مذاکره کنندگان، به اتفاق نماینده ویژه سازمان ملل متحد در امور سوریه و دیگر دیگر نمایندگانی که در گفتگوها حاضر هستند تمام تلاششون رو می کنند تا به در واقع آرامش رو به
Il a adopté une résolution. Il faut que cette résolution soit به سوریه بازگردوند. J'ai moi-même pris l'initiative d'inviter à Paris او عنوان میکنه که او به سهم خودش تلاش کرده که در ceux qui soutiennent l'opposition modérée, dont nombreux pays arabes, lundi prochain. گفتگوهایی که در هفته آینده در پاریس برقرار خواهد شد de soutien از processus de paix en Syrie. نمایندگان و گروه‌هایی که حامی برقراری آتش‌بس و صلح در سوریه هستند دعوت خواهد شد تا در این گفتگوها شرکت کنند. Le cessez-le-feu intervienne, que l'aide humanitaire puisse reprendre et pour l'instant les Nations Unies viennent de l'indiquer. هدف رو عنوان میکنه که هر چه سریعتر آتش‌بس برقرار بشه و گروه‌های بشردوستانه بتونن فعالیتشون رو در زمینه امدادرسانی و کمک رسانی به آسیب دیدگان خشونت‌های اخیر هر چه سریعتر برسونند. Pour nous, il n'y a pas d'autre issue que la voie de la négociation. عنوان میکنه آقای ایرو عنوان میکنه که هیچ راه دیگه، هیچ گزینه دیگه جز مذاکرات برای رسیدن به نتیجه در مورد اوضاع بحرانی سوریه وجود نداره. به همین دلیل هست که اینجا در برلین جمع شدند تا مذاکرات ادامه پیدا کنه. بینندگان عزیز یورونیوز، همونطور که مشاهده کردید در گیرنده هاتون نشست وزیران خارجه آلمان و فرانسه امروز در برلین با یکدیگر دیدار و گفتگو کردند و هر دو بر ضرورت ادامه گفتگوهای مؤثر برای رسیدن به صلح به آتش‌بسی در سوریه تاکید کردند. با ما همراه باشید.